حالا توی این بخش میریم برای سفارش تیرچه‌مون. ما باید بدونیم چه تیرچه‌ای رو برای پروژه‌مون باید سفارش بدیم و چگونه محاسبات رو انجام بدیم. اولین نکته طول تیرچه هست. یعنی ما برای این بخش از سقفمون تیرچه با چه طولی رو باید سفارش بدیم. برای این کار دهنه داخلی ستون، یعنی از اینجا تا اینجا رو محاسبه میکنیم و 15 سانتی متر از این ور و 15 سانتی متر از این ور بهش اضافه میکنیم، میشه طول تیرچمون. یعنی اگه این دهنه داخل به طور مثال 4 متر باشه، ما 15 سانتی متر سمت چپ و 15 سانتی متر سمت راست هم بهش اضافه کنیم، میشه 4 و 30. پس تیرچه‌ای که برای این بخش از سقف سفارش میدیم طولش چقدره؟ 4 و 30. حالا ممکنه برای بخش دیگه سقف، یعنی این قسمت، تیرچه با طول متفاوت‌تری نیاز داشته باشیم. این محاسبه دهنه داخل ستون به ستون رو روی نقشه هم میتونیم به دست بیاریم، تفاوتی نمیکنه. منتها ممکنه اون چیزی که شما اجرا کردین با اون چیزی که توی نقشتون هست کمی تفاوت داشته باشه. پس بهتر از روی کار اجرا شده اندازه‌گیری کنین تا طول تیرچه‌تون کاملا دقیق به دست بیاد. اون مقداری که من میگم از سمت چپ و راست 15 سانتی متر اضافه کنیم به این خاطره که این میلیگردهای آزاد تیرچه که اینجا میبینید باید 15 سانتی متر آزاد باشن که این میلیگردها بره داخل تیر سقف و اینجا درگیری داشته باشه و موقع بتون ریزی تیرها میلیگردهای تیرچه داخل تیر قرار داشته باشن. موقعی که شما ستونها رو بتون ریزی کردین و قالبش رو باز کردین، از همون زمان بیاین طول تیرچه‌هاتون حساب کنین و تیرچه‌ها رو سفارش بدین، چون این موقع بهترین زمانی است که شما وقت کافی دارین که بیاین تیرهاتون رو قالب بندی کنید، آرماتور بندیش رو انجام بدین و تا اون موقع دیگه تیرچه‌های شما آماده است و میتونید بیاین سقفتون رو اجرا کنید و اینجوری اون گپ کاری برای شما ایجاد نمیشه. این عدد 15 سانتی متری که میگم ابتدا و انتهای تیرچه و میلیگردهاش آزاد باشه، استناداً به بند شماره 341 از نشریه 543 هست که اینجا بهمون میگه آرماتورهای اصلی تیرچه باید به طول 10 الی 15 سانتی متر با تیرهای اصلی درگیر شوند. یعنی شما بین 10 تا 15 سانتی متر باید این میلیگردها رو آزاد داشته باشین و این درگیری بین میلیگردهای تیرچه و میلیگردهای تیرتون برقرار باشه. چون اگه طول این میلیگردهای آزاد کم باشه، درگیری سقف تیرچه و تیرها کم میشه و مقاومت سقفتون میاد پایین. بند 231 از نشریه 543 به اون حداکثر دهانه مورد پوشی سقف در جهت طول تیرچه پیش ساخته خرپایی با تیرچه‌های منفرد نباید از 8 متر بیشتر باشه و در جهت اطمینان توصیه می‌کرد دهانه مورد پوشش بیشتر از 7 متر نباشه. یعنی نشریه میاد ما توصیه میکنه سقف‌های با تیرچه منفرد، یعنی تیرچه‌ای که تکی استفاده میکنیم، دیگه بیشتر از 7 متر نباشن و در صورت وجود سربارهای زیاد و یا دهانه‌های بیش از 7 متر تیرچه مضاعف استفاده شود. یعنی اگه جایی از سقف اون سربار زیاده یا دهانه اون بیشتر از 7 متره، توصیه میشه که تیرچه مضاعف استفاده کنیم. تیرچه مضاعف یعنی دو تا تیرچه کنار هم دیگه که جلوتر در موردش کامل صحبت میکنه. موقعی که تیرچه‌هاتون پای کار اومد، تیرچه‌ها رو با بالابر یا جرثقیل میتونید بذارین بالای سقف. خب مسلماً جرثقیل خیلی راحت تره. دلیلش هم اینه که معمولاً بالابر میاد روی سقف پایینتر از اون سقفی که شما دارین اجرا میکنید قرار میگیره. یعنی سقفی که قبلا ریخته شده بالابر اینجا نصب بشه، نمیتونه بیاد این بالا روی تیر نصب بشه. بنابراین باید تیرچه‌ها رو یک بار بکشین روی سقف و بعد به صورت دستی تیرچه‌ها رو بذارین بالای تیر سقفی که میخواین اجرا کنین. یعنی مثل این عکسی که اینجا میبینید، این تیرچه‌ها میان بالای تیرها قرار میگیرن تا در ادامه نحوه گذاشتن تیرچه‌ها داخل تیرها بهتون نشون بدم. ولی وقتی جرثقیل باشه به راحتی تو همون پله اول تیرچه‌ها رو بلند میکنه و میذاره بالای این تیرها و زمان کاری شما سریعتر انجام میشه. این دیگه تصمیم گیری با خود شما هست. موقع حمل و نقلش هم کاملا دقت کنید که این تیرچه‌ها ضربه نخورن، به این بتونش تخریب نشه، چون اگه ضربه محکمی بخوره ممکنه بتون ترک بخوره و در مقاومت سقف تاثیر منفی داشته باشه. حالا که ما طول رو به دست آوردیم، باید بدونیم تو این دهنه سقف، این بخش سقفه، چه تعداد تیرچه نیاز داریم. یعنی فاصله این تیرچه از همدیگه باید چقدر باشه که ما بتونیم بر اساس اون تعداد تیرچه‌مون رو بفهمیم چقدره. برای اینکه بتونیم فاصله تیرچه‌ها رو به دست بیاریم، باید بدونیم اون مساله پرکننده‌ای که ما بین تیرچه‌ها قرار میگیره چه ابعادی داره. به طور مثال اگه میخوایم از بلوک فومی استفاده کنیم که متداول ترین مساله پرکننده برای سقف‌های تیرچه هست، باید بدونیم ابعاد این بلوک فومی چقدره که بتونیم به دست بیاریم فاصله این تیرچه‌ها از همدیگه باید چقدر باشه. وقتی میخوایم این بلوک‌های فومی رو خریداری کنیم، یک ابعاد استاندارد دارن. اول عرض این بلوک‌ها مهمه که معمولا دو مدل، یا 50 سانتی متری یا 65 سانتی متری هستن.
50 سانتی متری ها برای همین سقف‌های معمولی هستن، یعنی سقف‌هایی که با تیرچه‌های پاشنه بتونی ریخته میشه، و 65 سانتی متر هم برای سقف با تیرچه کرومیته که برای سقف‌های اسکلت فلزی بیشتر استفاده میشه. مورد بحث ما در اینجا همون فومای با عرض 50 سانتی متریه. ولی اگه موقع خرید شما دیدین که دو تا سایز یعنی 50 و یا 65 داریم، برای اسکلت بتونی که از همین تیرچه‌های پاشنه بتون استفاده می‌کنید، شما باید فوم 50 سانتی متری رو سفارش بدین. طول این فوم ها هم 1 متری یا 2 متری هستن. معمولا اونایی که عرضشون 50 سانتی متریه طولشون هم 2 متریه، یعنی 2 متر در 50 سانتی متر که خودش میشه 1 متر مربع. پس شما برای اینکه تعداد فوما رو هم بدونید چقدره و میخواین سفارش بدید، باید متراژ سقفتون رو بدونید چقدره. اگه سقف شما اون دهنه‌ای که میخواین فوما رو روش قرار بدید 30 متر مربع باشه، حدوداً شما 30 عدد از این فوم ها نیاز دارید، چون هر یک فوم میشه 1 متر مربع. ارتفاع فوم یا 20 یا 25 سانتی متریه. بستگی داره سقف شما ضخامت یا ارتفاعش چقدر باشه. اگه سقف شما توی نقشه 25 سانتی متری باشه، شما فوم 20 سانتی متری سفارش بدید، چون این فوم 20 سانتی متر خود فومه هست و 5 سانتی متر هم بتون روش میاد که جمعا میشن 25 سانتی متر و اون ارتفاع سقف شما رو تکمیل میکنه. اگه سقف شما 30 سانتی متریه، شما باید فوم 25 سانتی متری رو سفارش بدید. پس شما برای اینکه بدون ارتفاع فومتون چقدر باشه، باید برید روی نقشه و ارتفاع سقفتون رو بدونید چقدره. هر چقدر اون ارتفاع هست 5 سانتی ازش کم میکنیم، که معمولا ما از همون فومای 25 سانتی متری استفاده میکنیم، چون به طور معمول سقف ساختمان‌های مسکونی 30 سانتی متری هست. پس فومی که مورد نیاز ما با ارتفاع 25 سانتی متریه. این فوم موقعی که خریداری میکنیم کنارش یه پخی وجود داره که این پخی حدود 5 سانتی متر زده شده. این پخی فقط کارش اینه که موقعی که میخوایم بتون ریزی رو انجام بدیم، کمک کنه بتون خیلی راحت‌تر به درون تیرچه انتقال پیدا کنه و تیرچه کامل پر بتون کنه. حالا چیزی که مهمه این فاصله پایینه، چون این فومی که میاد روی تیرچه قرار میگیره اینجا یه لبه‌ای داره که این لبه کمک میکنه این فوم روی تیرچه به راحتی قرار بگیره. خب این فاصله برای فومای 50 سانتی متری حدوداً 42.5 تا 43 سانتی متره. پس شما برای اینکه بدون فاصله تیرچه‌تون چقدره، اگه از این فوم استاندارد استفاده میکنید، فاصلهش میشه 43 سانتی متر. عرض تیرچه هم که شما توی نقشه نگاه میکنید، اگه 12 سانتی متری باشه، خب 12 سانتی متر با 43 اگه جمع کنید میشه 55. یعنی از مرکز این تیرچه تا مرکز تیرچه بعدی شما 55 سانتی متر فضا نیاز دارید. حالا با توجه به این عدد شما میتونید تعداد تیرچه‌ای که برای اون بخش از سقف نیاز دارید رو به دست بیارید و سفارش بدید. همزمان با سفارش تیرچه‌ها فومار هم سفارش میدیم. فومار هم که ابعادش کامل اینجا توضیح دادم. فومی که ما برای اسکلت بتونی با سقف تیرچه پاشنه بتونی استفاده میکنیم، عرضش 50، ارتفاع معمولا 25، طولش هم 2 متره. پس این فوم به صورت استاندارد برای این نوع سقف‌ها استفاده میشه. متراژش هم 1 متر مربع است. با توجه به متراژشون شما میتونید تعداد رو به دست بیارید. حالا مشخصات این فوم چجوری باشه؟ چون شما وقتی بازار مراجعه میکنید یک سری مشخصات به شما میگن، شما با توجه به اون مشخصات باید فومتون رو انتخاب کنید.